سلام. در افسانه‌های اهواز آمده است عاشقی این سوی کارون زندگی می‌کرد و معشوقی آن سوی کارون. عاشق هر روز ساعتی مانده تا غروب عرض پرخروش کارون را شنا می‌کرد و ساعتی در آغوش یار آرام می‌گرفت و در خونابه خورشید هنگام شفق شناکنان برمیگشت. روزی از روزهای وصال هنگامی که سر بر زانوی معشوق گذاشته بود و پنجه های یار در جعد موهایش می آمد و می رفت، آنچنان که به دو آسمان خیره بود، یکی آسمان کارون و دیگری آسمان چشمان یار، ناگهان زیر چانه معشوق خال نامأنوسی دید که هرگز ندیده بود در صورت یار. پرسید این چیست؟ معشوق گفت همیشه این خال همینجا بود، تو عاشق پیشه بودی و جز آسمان چشمم چیز دیگری نمیدیدی. ساعت وصال تمام شد و طبق عادت معمول قصد رجعت میکرد. معشوق ناگهان دلش آشوب شد، گفت نرو، غرق شدن در انتظار است. عاشق قصه ما بلند خندید. برایش خنده‌دار بود کاری که هر روز به سهولت انجام می‌دهد چنین عاقبتی داشته باشد. معشوق می‌دانست این بار فرق دارد، زیرا قدرت عشق بود که شناگری چنین ماهر ساخته بود، نه تن نحیف آدمی زاده‌اش. معشوق می‌دانست خروش کارون این بار چون افعی سرخ هفت سری بر تن ورزیده شناگرش چنبره می‌زند، بلعیده می شود. خال ناآشنا نقصی خرد و بی اهمیت بود که در پیکر یار دیده بود. کارون هرگز نمی توانست در عاشقی که خال نامأنوسی ندیده است پیروز شود. عشق بر موجهای مارگونه عاشق کش پیروز است. دریغا که عاشق آن غروب آن عاشق پیشین نبود. اندازه یک خال کوچک از نیروی بازوانش کم شده بود. لعنت بر خالهای نامأنوس. کاش معشوقه آن سوی موجهای ناآرام می‌دانست در آخرین نفس عاشق به چه فکر می‌کند. آنگاه که تن عاشق غریق انبوه آب می‌شد، آنگاه که دستانش از شنا باز می‌ایستاد و فرو می رفت، آن دم که با چشمانی باز خونابه غروب را می دید و فرو می رفت، فرو می رفت، فرو می رفت، اندک اندک خونابه محو می شد، محو می شد و محو می شد تا رود خانه‌اش شود، خانه ابدیش شود، خانه تن خسته‌اش شود. دختر سالهای پرباران، دختر کافه باغ‌های اندلس، دختر ناآشنای اسپیناس، دختر آشنای نام‌های ناآشنا، دختر کوچه باغ‌های اندلس، دختر هفتمین خیابان قرارهای عاشقانه جهان. نشسته زیر سدر مقدس، ایستاده زیر چنارهای نامقدس، فرو رفته در غارهای مرتازلی. دختر مو قرمز، مو شرابی، شاید هم بلوطی. آسمان چشمانت برایم کور رنگی می آورد. عزیز دل، آن روز عراق چشمانت به اهواز دلم حمله کرده بود.
لشکر چالاک چشمت لشکر بی پناه مردمک های چشمم را شکست داده بود. معلوم بود که نابینا می شوم. رنگ ها به کنار، نام کوچه های آشنا را هم از یاد برده بودم. خواستم چیزی بنویسم برای سفری که با بلندای همتت، تن خسته و روح سرگشتت با من کردی. چه میتوان نوشت وقتی کلمه چون نوتی گمگشته روی سوراخ‌های نی خانه‌اش را نمی‌یابد؟ وقتی کلمه چون مرغی حیران در باغستان جانت نمی‌داند بر کدام شاخساری بنشیند؟ من نیز چون پسر افسانه کارون عرض و طول جاده‌های کشور را برایت شنا می‌کردم، شناگر برکه عشق. خود را چون اسب سواری می دیدم که تو را از غرفه‌ای در قلعه‌ای مخوف با کمندی بلند می ربود. بر پشت اسب پریزاد خود که چون سمندی نوزین قرارش نبود، تو را بر پشتش سوار می کردم و هزار تیر فرود می آمد و از حرکت نمی ایستادم تا از نظرها دور شوم. چون چله از کمان رها می شدم و آذرخشی می شدم در آسمان شب. چه تلاطم رنگینی، چه خیال رنگارنگی، چه رنگین کمان خیال انگیزی. خوشنودم برای همه لحظاتی که تو را از غرفه های زندان زندگی می رو بودم، برای همه ساعت هایی که کنارت بر دو آسمان خیره می شدم، آسمان چشمانت و آسمان شهرت. آن هنگامه بود که پادشاهی دو چشم در آسمان یک شهر آغاز می شد. عجبا، دو پادشاه در یک اقلیم. عجیبتر تأسیس عشق در آسمان زندگی به دست دو شاه در یک اقلیم. خرسندم برای روزهایی که زیر پرچم پادشاهیت در سرزمین تنت زیستم و زندگی را زندگی کردم و شعر زندگی را سرودم. تا آن زمان که رودخانه‌ای آب بیکرانی، آبی بی انتهایی در جایی خانه‌ام شود، یادت سردر سروده هایم خواهد بود. پری کوچک غمگین، کوچکترین پری غمگین جهان، کوچکترین زیبای نقش بسته در حیات. دوستت خواهم داشت. شبی در رؤیای شبانه‌ام دیدم در دشتی فراخ مرده‌ام. در چمنزارش رو به آسمان با چشمانی باز مرده بودم. باران بر دهانم میبارید چونان سلحشوری پس از جنگ تنها رها شده. شاهینی کوچک بر فرازم پرواز میکرد، شاهینی کوچک و خوشنود. مرده خرسندی بودم. شاهین کوچکم تو بودی. خوشحال بودم از خوشحالیت. دوست داشتم چون همای سعادتی بر شانه‌هایم بنشینی و چتر بالهایت را بگشایی بر قطره‌های بارانی که بر دهانم میبارد، که بر چشمم میتراود، که بر پیشانیم ضربه میزند. اما پر زدی و چون نیزه‌ای بر ابرها فرو رفتی در خونابه شفق، در بلبشوی ابرهای سیاه. دریچه سرخی پیدا کردی و از نگاهم دور شدی. شاهین کوچکم، همای اوج سعادتم، پری کوچک غمگینم که از دوریت پری زده‌ام. قلبم فرودگاه همای سعادتی چون تو بود. قلب، این جام خشم و خون، این نشیمنگاه تیر زهرآگین فراق، چه بیتاب است در جیب چپ، چه غمگین بر سینه میکوبد.
نامت را بر روی کاغذی می نگارم و در جیب چپم می گذارم. جیب چپ مکان عجیبی است. نامت را روی کاغذی می نگارم و در جیب چپم می گذارم. جیب چپ مکان عجیبی است. آنجا که سیگارمان را می گذاریم، همانجا که قلب بیتوته کرده است، همانجا که دریچه های لانه کبوتری قلب خون تقسیم می کند. آدمی به همین تقسیم عادلانه خون زنده است. تو را در جیب چپم برای برقراری عدالت گذاشتم تا زنده بمانم. رفیق شفیقم، شفق گونه بیگانم، آشنای غریبم، غریب آمده و آشنا رفته. هیچ کس بیشتر از من نمیداند تا چه اندازه در این جهان نمی گنجی. هیچ کس بیشتر از من نمیداند تا چه میزان با جهان بیگانه ای. هیچ کس بیشتر از من نمیداند که چه اندازه تنهایی، چه میزان بیگانه ای، چه حد غریبه ای. غریب آن نیست که تنش در دیاری غریب افتاد. غریب آن است که رازش در دل و دلش در تن غریب افتاد. غریبه مهربان، تنهای غریب، پری کوچک غمگین، دختر مدیترانه‌ای اندوهگین که روح نقره‌فامت هر شب دست در یال اسبی تیز پا گره کرد و از کمان زندگی به سوی کهکشانی دور می رود. مرا در جیب چپت بگذار، در جیب چپت نگاهم دار. من عاشقانه خون تقسیم می کنم مهربانم. من عادلانه خون تقسیم می کنم مهربان. همانجا خلوت می کنم در خلوتگاه دریچه های لانه کبوتری قلبت برای ابد. رودخانه خون خانه ام می شود، کارون رگ کاشانه ام می شود. همانجا در کارون پرخروش قلبت غریق ساکتی می شوم در بستر خون آرام گرفته. چه خانه‌ای بهتر از رودخانه سرخ. تو می دانی آن لحظه وقتی فرو می روم به چه فکر می کنم. خوب می دانی به چه فکر می کنم. وقتی فرو می روم و می روم که رودخانه خون خانه‌ام شود، به تو فکر می کنم. می دانی در حالی که فرو می روم به چه می اندیشم؟ به عشق، به معشوق، به روزهایی که در قلمرو دو پادشاه زیر دو آسمان در یک اقلیم زیستم. عشق ورزیدم. حالا در کارون قلب پرخروشت خانه دارم. حالا در کارون قلب پرخروشت خانه دارم. رود خون خانه‌ام است. رود خون خانه‌ام شده. پندار میم. چند روز مانده به پاییز 1404.